سلام بچه‌ها، به نیماتوری خوش اومدید. من نیما هستم. امروز میخوام چند تا از آیتمایی که توی فروشگاه‌های آمریکایی پیدا کردم رو بهتون نشون بدم و با هم دیگه امتحانشون کنیم. از طعمای عجیب غریب بگید تا ترکیبای سمی که شاید خود آمریکایی هم نخورن. بریم شروع کنیم. مربای فلفل. مربای هر چیزی دیده بودم ولی دیگه مربای فلفل ندیده بودم. خیلی چیز عجیب غریبه. توش هم اینجوریه. امتحانش کنیم. یه طعم تند و شیرین و یه ذره طعم پیاز میده. خیلی چیز عجیب غریبیه ولی واقعا دوستش دارم. نمیدونم چرا. فکر می‌کنم میتونین ازش یه سس خیلی خفن و باحال درست کنید. چیز جالبیه. روش هم نوشته که با پنیر خامه‌ای و بیسکویت پر باید بشه برای پیش غذا. پس در واقع تو صبحونه و اینا استفاده نمیشه، بیشتر برای پیش غذا و اینا استفاده میشه. از من لوح قبولی رو میگیره و چیزی که دوباره شاید بخرمش. بریم سراغ بعدی. بعدی بال مرغ، که البته نه هر بال مرغی، بال مرغ گیاهی. یعنی این بال مرغی که میبینید 1% هم توش گوشت مرغ نداره. بافتش که خیلی شبیه مرغه، خیلی تنده. واقعیتشو بخواین قشنگ حس گوشت مرغ رو میده، ولی واقعا چیزی که هیچ وقت متوجه نمیشم اینه که چرا یه نفر میخواد غذای گیاهی بخوره و میخواد غذای گیاهی شبیه گوشت باشه. ولی شاید اینو اگه یه جایی من میخوردم و نمیدونستم شاید خیلی سخت متوجه میشدم که این اصلا گوشت مرغ نیست. بافت داخلش هم قشنگ لایه لایه و مثل گوشته. طبق چیزی که روش نوشته با آرد و نشاسته ذرت و سویا و اینا درست شده. چیزی نیست که بخوام دوباره بگیرم و بخورم. ترجیح میدم همون بال مرغ معمولی بخورم، چون واقعا هم گرونتر از مرغ معمولی. حداقل 2 برابر باید پول بال مرغ فیک بدیم. متاسفانه گواهینامه نیماتوری نمیگه. بریم سراغ بعدی. اوکی، بعدی مکن چیز با طعم چیتوزه. اگه قبلا مکن چیز نخوردین، یه چیزی مثل ماکارونیه که فقط توش پاستا و پنیر و یه ذره شیر داره. ولی خب این با طعم این چیتوزای کرانچی تنده، قیافش که جذابه. خوشمزه است. میتونم ببینم که یه چند تا از اینا توی کمدم داشته باشم و هر وقت حوصله غذا درست کردن نداشتم اینو بخورم. به اینا فکر می‌کنم گواهی نیماتوری رو میدیم. بریم سراغ بعدی. اوکی، آیتم بعدیمون شکلات با طعم فلفل و رزبری. خوب طرح خفنی داره روش. رنگش هم یه حالت بنفش یا صورتیه، نمیدونم دقیقاً چه رنگی. پشتش هم اینجوری میتونید تیکه های رزبری و فلفل رو ببینید. اولین باری که شکلات میخورم و طعم شیرینیشو اصلا حس نمی‌کنم. طعمش خیلی ترشه و بعدش هم آخرش یه ذره تنده. چیز خیلی عجیب غریبیه ولی بازم گواهی نیماتوری رو هم میگیره. حس می‌کنم امروز می‌خوایم خیلی گواهی نیماتوری بدیم. آماده باشیم. بریم سراغ بعدی. آیتم بعدی یه جورایی مثل اسمارتیز ترشه، ولی این ایست خیلی معمولیه توی آمریکا برای آمریکایی‌ها مخصوصا. اسمارتیز میوه‌ایه، یعنی داخل شکلات نداره و فقط یه تافی میوه‌ای داره. هر رنگش هم یه طعم میده. یه دونه نارنجیش امتحان می‌کنیم که فکر می‌کنم پرتقال باشه. پرتقالش خیلی خوبه. سبزش امتحان کنیم. سبزش لیموی سبزه. لیمویش هم خوبه، یه ذره زیادی ترشه دیگه. زردش لیموی زرده، خیلی ترشه. بنفشش با طعم انگوره، خیلی ترشه ولی تا اینجا انگورش مورد علاقمه. و آخرش هم قرمزش که توت فرنگیه. بهترین طعماش همون پرتقال و انگورش بود. بازم این گواهی نیماتوری رو هم میگیره. اینجا فکر کنم از 5 تا آیتمی که داشتیم 4 تاش گواهی رو گرفتن. بریم بعدی. آیتم بعدی یه چیزیه به اسم بیف جرکی. بیف جرکی خودش یه چیز خیلی معمولیه توی آمریکا. گوشت گوساله یا گاو خشکه. چیز عجیب غریبی که درباره این هست اینه که توی یه بسته 2 تا طعم مختلفه. طعما در واقع شانسی میفته بهتون. ممکنه یه تیکه بردارید این طعم باشه، ممکنه یه تیکه بردارید این طعم باشه. و یه چیزی که خیلی عجیبش میکنه اینه که یکی از طعماش با طعم منگو یا همون انبس و اون یکی طعمش هم با طعم هالاپینو. چه بوی تندی داره. من که هیچ طعمی حس نکردم، فقط طعم گوشت خشک معمولیه. یه تیکه دیگه امتحان کنیم.
کلا بیف جرکی باحاله. اگه این ایده رو خوب میتونستن اجرا کنن میتونست خیلی تجربه باحالی بشه، ولی خوب نتونستن اجراش کنن. این گواهی نیماتوری رو من نمیگیره، ترجیح میدم یه بیف جرکی معمولی بگیرم. بریم سراغ بعدی. آیتم بعدیمون کباب دنده است که البته کباب دنده فیک بازم. البته اون بالمرغ که داشتیم با گیاه درست شده بود، ولی این گوشت با گوشت درست شده، منتها با گوشت چرخ کرده درست شده. قیافش اینجوریه. سعی کردن شکل دنده رو واقعا بهش بدن، ولی از نزدیک خیلی فیک به نظر میاد. یه ذره با گوشت چرخ کرده خالی فرق داره، یه ذره به نظر چربیش بیشتره. وقتی که میخورید یه ناخالصی هم توش حس میکنید، یعنی حس میکنید که قشنگ گوشت خالص نیست. ولی خب بازم نمیفهمم برای چی باید بخوای غذا شبیه یه غذای دیگه باشه. سایدش هم ذرت و سیب زمینیه. سایدش هم خیلی معمولی و اوکی، ولی در کل بازم گواهی نیماتوری رو من نمیگیرم. بریم سراغ بعدی. آیتم بعدیمون همونجور که میبینید خیلی داغه. بادوم زمینی آبپز شده است. این یکی دیگه خیلی عجیب غریبه. اینجوری پوستشو باز میکنید و بادوم زمینی داخلش رو اینجوری میتونی بخوری. یه لحظه. خیلی خوشمزه است. به طرز عجیب غریبی خوشمزه و باحال شده. من فکر می‌کنم تا الان بادوم زمینی رو اشتباه می‌خوردیم ما. یه حس و حالی مثل باقالی پخته شده داره. طعمش هم خیلی نمکی و باحاله. یعنی میتونم بگم تا اینجا برنده عجیب و غریب ترین اسنکمون بادوم زمینی آبپز شده است. 100% گواهی نیماتوری هم من میگیره با افتخار. بریم سراغ بعدی. اوکی، آیتم بعدیمون اویستر یا صدف دودی شده است. فکر می‌کنم یه چیزی مثل فونماییه که خودمون داریم ولی برای صدف. یا همچین پکیجینگی میاد. بو قیافش یه جوریه. من در کل صدف دوست دارم ولی صدف تازه. صدف اینجوری تا حالا نخوردم. قیافش اینجوریه. نه نتونستم بخورم. طعم دریایی خیلی زیاد و عجیب غریبی داره. بافتش هم خیلی نرمه، مثل یه کرمیه. اصلا خیلی عجیب غریب و بده. نیازی به گفتن نیست. گواهی نیماتوری رو اصلا نمیگیره. بریم سراغ بعدی. اوکی، آیتم بعدی کنسرو کالاماری توی سس سیره. کالاماری هم چیزی مثل هشباه ولی خیلی کوچولوتر. که کلی روغن داشت توش، اون رو ریختم دور. داخل اینم این شکلیه. خیلی بده. بیشتر شبیه غذای سگ و گربه میمونه. بوش هم دقیقا همون رو میده. از مطمئنشم ببینم این مثل اینکه واقعا غذای انسانه. این شکلیه. بازم اصلا طعم خوبی نداره. همونجوری که گفتم بوش هم خیلی بده. یه چیزی که از قبلی بهتره اینه که بافتش حداقل مثل کالاماری معمولی یه ذره جویدنیه. اینم از من گواهی نیماتوری رو نمیگیره. بریم سراغ بعدی. آیتم بعدیمون چیپس با طعم خیارشور. قیافش که فرق با چیپس معمولی نداره. طعم باحالی داره. طعمش رو واقعا دوست دارم. اگه بخوام طعمش رو توصیف کنم، چیپس سرکه‌ای رو فرض کنید، طعم سرکه‌اش یه ذره کم کنید و یه ذره طعم شیوید بهش اضافه کنید. فکر می‌کنم با مزاج ما میخوره. در کل دوستش دارم. باحاله. این از من گواهی نیماتوری رو قطعا میگیره. بریم سراغ بعدی. بادوم زمینی با طعم خیارشور. چیپسش که باحال بود. برعکس چیپس این بادوم زمینی ها روش واقعا تیکه های شیوید هم داره. بریم امتحانش کنیم. باحاله. این یکی طعم شیویدش غالب‌تره ولی در کل باحاله. دوستش داشتم. همین یه غذای خیلی آشنایی میده. فکر کنم یه چیزی مثل باقالی قاتق چیزی. بریم سراغ بعدی.
بعدی بادومای طعم دارمونه. یکیش با طعم واسابیه یا همون اون پوره‌ایه که با یه تراب خاصی درست میکنن و کنار سوشی میذارن. این یکی هم عسل و فلفل، بادوم با طعم عسل و فلفل. اولش با عسل و فلفل شروع کنیم. قیافش که زیاد فرقی با بادوم معمولی نداره. یه دونه امتحان کنیم. یه طعمزه شیرینی داره، فکر کنم طعم عسل، منتها اصلا تندی حس نمی‌کنم. امیدوارم این یکی ناامیدمون نکنه چون من واسابی خیلی دوست دارم. این بوش قوی تره کلا. خیلی خوبه. قشنگ اون تندی واسابی رو حس می‌کنین و ترکیبش با بادوم خیلی جذابه. از بین این دوتا بادوم واسابی از من گواهی نیماتوری رو میگیره، منتها بادوم عسل از من گواهی نیماتوری رو نمیگیره. بریم سراغ بعدی. آیتم های بعدی که داریم ادویه های پاپکورنه که این یکی با طعم سینامون رول یا شیرینی دارچینیه، این با طعم شکلات و کارامله، این یکی هم کارامله. فکر می‌کنم اول از همه با دارچینی شروع کنیم. بوشو دوست ندارم، بوی آدامس دارچینی میده و اصلا فکر نمی‌کنم روی پاپکورن دوست داشته باشه. چون شیرینی و شوری ترکیبش خیلی باحال میشه، یه ذره باحال میشه، ولی طعم دارچینش رو اصلا دوست ندارم. بریم سراغ شکلات و کاراملش. این کم خیلی شیرین نیست، یه کوچولو طعم شکلاتش رو حس می‌کنین، ولی ترکیب باحالی نیست که بخوام بگم تو آینده بازم میخرم از این. اینم نه، اینم دوست نداشتم. بعدی سالتد کاراملی که توش نمک هم داره. اینم خیلی رنگ خاصی نداره، همون رنگ سفید رنگ داره. این خوبه، خوشمزه است. طعم دارچین و شکلاتیش گواهی نیماتوری نمیگیرن، ولی طعم کاراملیش قطعا گواهی نیماتوری میگیره. بریم سراغ بعدی. تمای بعدیمون ماستای طعمدار شدهن که بازم ماستای طعمدار شده یه چیز خیلی معمولی ان توی آمریکا، ولی دو تا طعمی که داریم طعمای عجیب غریبشن. فکر کنم با طعم کدو حلوایی شروع میکنیم که توی فصل پاییز خیلی زیاد میبینیم توی خوراکی‌های مختلف، یا مثلا استارباکس یکی از پرفروش‌ترین نوشیدنی‌هایی که توش طعم کدو حلوایی داره. یه طرف ماسته، یه طرف هم یه چیزیه که میره داخل ماست اینجوری و ترکیبش میکنیم. همه باحالی داره واقعا. یه ادویه که داخلش رو اسم میکنم دوست ندارم. این ادویه نمیدونم میخکه یا چیه، یه طعمی میده که طعم دندون پزشکی های ایران میده. یعنی فکر میکنم اون موادی که توی دندون پزشکی استفاده میکنن توی ایران این طعمو میده و هر بار این طعمو اسم میکنم یاد دندون پزشکی میافتم و اصلا دوست ندارم بخورم. حالا بریم سراغ طعم بعدیش که طعم شکلات و نعناع. قبلیه ماستش یه ذره نارنجی بود خیلی کم، این یکی هم ماستش سبز رنگه یه جورایی و اون طرفش هم شکلات و اینا داره. بازم همش میزنیم. این یکی اصلا خوب نیست. کلا طعم نعنا با شکلات نمیدونم، اصلا دوستش ندارم ترکیب نعنا و شکلاتو. طعم نعناش بیشتر منو یاد خمیر دندون میندازه. جالبه، خمیر دندون و دندون پزشکی. اینم آره چیزی نیست که بخوام دوباره بخورم و امتحانش کنم، ولی جفتشون هم گواهی نیماتوری رو نمیگیرن. بریم سراغ بعدی. بعدی ساندویچ بستنی اوریو که خب خودش بازم یه چیز معمولیه ولی با طعم نعنا. 4 تا پاکت کوچولی انقدری میاد. خیلی بوی نعنا میده ولی امتحانش کنم. اصلا خوب نیست. قشنگ بستنی با طعم خمیر دندونه. اصلا من نمیدونم کی اینو میخوره، ولی من به این میگم بستنی با طعم خمیر دندون. اینم دوست نداشتم، مستقیم میره تو آشغال. اینم از من گواهی نیماتوری رو نمیگیره. اوکی، بعدی بستنی آووکادو. البته طعمش آووکادو نیست، مواد تشکیل دهندش آووکادو، یعنی با شیر درست نشده و فقط با آووکادو درست شده. میتونه یه جایگزین خوب باشه برای اونا که به شیر حساسیت دارن. قیافش که قشنگ مثل قیافه بستنی معمولیه اینجوری.
بافتش قشنگ اینه، با بافت بستنیه. طعمشو نمیدونم چجوری توصیف کنم، یه ذره طعم سبزیجاتی داره ولی بیشتر تلخی شکلات رو حس می‌کنی. بازم این جزو چیزاییه که اگه من توی روز عادی می‌خوردم شاید متوجه نمی‌شدم که این بستنی واقعی نیست و شاید بعداً بازم بخوام بخرمش از من گواهی نیماتوری رو میگیره. به سراغ بعدی. اوکی، آیتم بعدیمون نوشیدنی روت بیره که توی آمریکا خیلی محبوبه. در واقع یه آبجوییه که با ریشه یه سری گیاه درست میشه. قبلا الکلی بوده ولی روت بیرایی که الان وجود داره توی آمریکا الکل نداره توش. قیافش قشنگ شبیه نوشابه مشکی خودمونه. بیشتر شیرینه. طعمشو دوست داشتم ولی گواهی نیماتوری رو نمیگیره متاسفانه. شاید اگه خنک بود نظرم عوض میشد ولی فکر کنم به اندازه کافی نوشیدنی خوب میشناسم که نخوام روت بیر بخورم. بریم سراغ بعدی. اوکی، نوشیدنی بعدی نوشیدنی آیس کریم ساندی یا نوشیدنی با طعم همین بستنیه که اینجا میبینید. فکر میکنم این یه جورایی طعم نوشیدنی یا دیگر رو میده که اسمش فلوته که بستنی رو میندازم و روش نوشابه، حالا هر نوشابه‌ای بهش میگم فلوت و خیلی محبوبه. من اصلا دوست ندارم ولی فکر میکنم همون طعمو بده. رنگ یه آبجویی یا یا طعم وانیل و سس شکلات میده. توی نوشابه خیلی عجیب غریبه. منتها میتونم ببینم که یه سری از آمریکایی‌ها اینو با لذت بخورن ولی بازم گواهی نیماتوری از من نمیگه. بریم سراغ بعدی. اوکی، دو تا آیتم آخر آیتمایی هستن که برای ما ایرانی‌ها اصلا عجیب غریب نیستن. اولی آب آلبالوه، تارت چری جوس. این یکی هم آلبالو توی آب، پیتد ساور چریز. خود آمریکایی‌ها آلبالو رو اصلا دوست ندارن. چری یا آلبالویی که اینا میشناسن که رنگ روشن‌تری داره و یه ذره شیرین و تلخه. با این آلبالو شروع کنیم. اینجوریه، یه جورایی مثل کمپوت آلبالوه ولی اصلا شیرین نیست، بیشتر ترشه. و حالا آب آلبالو. به خوشمزگی و ترشی آب آلبالوهای ایران نیست ولی اگه هوس کردید میتونید بخورید و لذتشو ببرید. بازم نیازی به گفتن نیست، این دوتا هر دوشونم گواهی نیماتوری از من میگیرن. مرسی که تا آخر ویدیو همراهمون بودید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیوهای کانالمون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و توی کامنت ها بهم بگید که کدوم یکی از این آیتمایی که امروز با هم امتحان کردیم و بیشتر از همه دوست داشتید. دمتون گرم. خداحافظ.